سلامی دوباره، خوش اومدید به چنل من. این قسمت دوم از راجع به دانشگاه استنفورد دارم حرف میزنم. قسمت قبلی راجع به بیشتر مقدمه که چجوری این دانشگاه به وجود اومده و چجوری پذیرش میگیره، به چه افرادی پذیرش میده برای قسمت لیسانسش و این افراد بعد از تموم کردن تحصیل به کجا میرسن و معمولا چه نوع افرادی هستن. من این موضوع رو بگم که ایرانی ها هم میان این دانشگاه، ایرانی ها خیلی داریم ولی بیشترشون توی سطح graduate school که یعنی به فارسی قدیمی میشه فوق لیسانس و دکترا و به فارسی جدید میشه کارشناسی ارشد و دکترا، اونجوری وارد میشن. معمولا لیسانس رو از ایران گرفتن و بعد بقیهش رو کارشناسی از ایران گرفتن و بقیهش اینجا. خیلی کم هستن ایرانیایی که خود لیسانس اینجا باشن. معمولا هیچکی مستقیم از ایران خیلی کم میتونه وارد بشه و چون گفتم خیلی باید پیش زمینه داشته باشی، خیلی کارهای فعالیت‌های اضافه کرده باشی، خیلی انگلیسی دالی باشه، همه چی دالی باشه و معمولا اونایی که مثلا اینجا به دنیا آمدن و بزرگ شدن اگه ایرانی باشن وارد میشن، که داریم یه سری این مدل ایرانی، ولی خب متاسفانه ایرانیای توی اینجا وقتی بزرگ میشن زیاد فارسی یاد نمیگیرن و در نتیجه افتخاری هم نمیشه، خودشون نمیکنن به این موضوع زیاد و زیاد اعلام هم نمیکنن. ولی خب بعضی هاشون هم هستن به ریشه خودشون برمیگردن. حالا کلی من بخوام بگم درصد کمتری به به اصل خودشون برمیگردن و دوست دارن اعلام کنن و افتخار کنن. پس من بیشتر ایرانیایی ها میبینم که فارسی بلدن و از ایران اومدن و باهاشون میتونم دوست بشم و ارتباط برقرار کنم. این مدل ایرانی یا چه مدل ایرانی هستن؟ حالا اصلا دوباره بحثا میخواستم راجع به کار بکنم ولی این موضوع هم بگم چون خیلی جالبه. من افراد که اینجا دیدم باشون رفت آمد داشتم، ایرانی های بسیار موفق هستن. حالا موفق در نظرهای مختلف میتونه تعریف‌های متفاوتی داشته باشه. موفق در نظر من کسیه که خیلی پیشرفت شخصی داشته، پیشرفت خودش میتونسته مهارت‌های زندگی رو ایجاد کنه، تمرکز روی هدف بکنه و به هدفهاش خیلی خوب برسه و حتی کمک کنه به رسیدن اهداف دیگران بهشون و باعث یک رول مدل شدن و ایجاد انگیزش برای پیشرفت و ایجاد انگیزش برای ورود به تحصیل، پیشرفت تحصیلی برای دیگران باشه. خیلی از ایرانیایی که میان اینجا جوانها معمولا دانشگاه شریف تهران رفتن، دانشگاه تهران خود اصلی تهران رفتن سراسری، یا دانشگاه خوب دولتی دیگه، امیرکبیر و جاهایی که مثلا اسمشو خیلی شنیدیم و معمولا اونام دانشگاهایی هستن که به هر حال کنکور بالا، عدد کم و عددی که خیلی طرف سطح بالا باشه را قبول کردن و رشته‌های خاص دیگه، رشته‌های بیشتر انجینیرینگ، مهندسی، برق، چه کامپیوتر، اینجور چیزا معمولا میان. خیلی رشته مثلا تجربی کم داریم چون اون رشته‌های مهندسی برای چیز یونیورسالی هن، کدنویسی، ریاضی، فیزیک، یه چیزایی هن که زیاد با زبان ارتباط مستقیم نداره. برای همین و سطح دانشگاه شریف های اینام سطح بین المللیه، سطح بالاییه. استادایی که میگیره استادای خارج تحصیل کردن، معمولا بعضی بر میگردن و استاد میشن اونجا. بعضی من حتی یه آشنامون، یعنی یکی از افراد که باشه رفت آمد داشتیم، میرفت و میومد اونجا، استاد مثلا temporary و موقت بود، استادی بود که مثلا ترمی میرفت و میومد
و کارش اینجا داشت، شغلش اینجا داشت، اونجا هم استادی میکرد. و چون استادای سطح بالایی که اینجا خارج دیدن، خارج از ایران دانشگاه خوب رفتن، تحصیلات سطح عالیه کردن و سطح بالا کردن، خب بهشون هم خوب آموزش داده میشه و میتونن در سطح جهانی پیشرفت کنن، میتونن مسابقات مختلف برن. حالا چه نوع دانشگاه شریفیایی میان استنفورد؟ حالا من با بچهای شریف خیلی اینجا رفت آمد داشتم، میگن یه سریشون فقط میخوان وارد شریف بشن و دیگه کارای اومدنشون رو بکنن، جیاری بخونن، امتحان انگلیسی که باعث مثل کنکور ورود به فوق لیسانس میشه یا دکترا میشه بخونن، تافل بخونن و این امتحانا رو دیگه هی میخونن و وقت میذارن و زیاد به نمراتشون اهمیت نمیدن. اون جور افراد هم میتونن بیان ولی در سطح مثلا دانشگاه استنفورد اینا نمیتونن وارد بشن چون خیلی کار اضافه‌ای نکردن، معدل خوبی نگرفتن، ولی به هر حال دانشگاه خوبی قبول شدن، مدرکش هم به هر حال تونستن تا ته ادامه بدن و مدرک دانشگاه خوب بگیرن و به هر حال اون پتانسیل خودشون خوب نمایش دادن ولی عالی نبودن. حالا چه دانشگاه شریف یا همون حالا دانشگاه تهران، وقتی میگم شریف یعنی بیشتر شریفیان، میان اینجا اونایی که گفتم اکسترا کریکولار اکتیویتی زیادی کرده باشن، اونایی که تحقیقای اضافه کرده باشن، پیپر داده باشن بیرون، پابلیش مثلا چی میشه، انتشار داده باشن مقاله علمی توی ژورنال های خارجی، اونایی که مثلا کار ورزشی کردن، کار هنری کردن، کار موسیقی کردن خیلی در سطح بالا، اونایی که تو المپیادا رفتن مقام آوردن، المپیاد ریاضی، فیزیک، شیمی، زیست اینا، و اونایی که به هر حال سطح خودشون برای معدلشون هم خیلی بالاست و اینجور افراد معمولاً وارد استنفورد میشن برای گریجویت اسکول و اونایی که واقعاً دیگه بسیار درخشیدن توی ایران و تمام تلاششون رو برای اومدن، هدف گذاریشون رو برای اومدن به استنفورد کردن. معمولا هدفشون اومدن به استنفورد بوده تا به این نقطه رسیدن. حالا وقتی هم میان اینجا دیگه اون زمینه و سختی که کشیدن کمکشون میکنه که تو محیط جدید، توی سیستم جدید پیشرفت کنن. همیشه با انگلیسی عالی میان اینجا، وقتی لکچر حرف میزنن مثل اینه که مثلا چندین سال طرف اینجا بوده، در حالی که مثلا میبینی جدید اومده. انگلیسی ها عالی، خیلی رو انگلیسیشون کار میکنن، خیلی خودشون با خودشون پیشرفت معمولا میکنن. خیلی ها هستن که خیلی نیاز دارن معلم کمکشون کنه، کلاس برن، ولی بعضی ها هستن که خودشون خودجوشن و با علم آموزی خودشون انجام میدن. خب این مدل افراد پیشرفت شخصیشون هم بهتره، چون توی گریجویت اسکول معمولا خودت با خودت باید بشینی تحقیق بکنی، آیدیا به دست بیاری، گروهی هم کار میکنی ولی بیشتر شخصیه و فردیه و نظر خودت یه نظر رو از اول زندش میکنی، یه اینویشن و یک اکتشاف جدیدی مثلا توی اون رشته یا تو همون کاری که اون لبت انجام میده میاری و رون کار میکنی. خیلی فردیگرایی زیاده توی سطح بالای علمی. حالا میتونم یه ویدیو راجع به گریجویت اسکول کلا حرف بزنم که چجوریه. و حالا این ایرانی‌ها که میان اینجا خیلی معمولا اینویشن دارن، خیلی استارتاپ میزنن. استارتاپ یعنی جاهایی که مثلا سنپ توی ایران که مثل اوبر اینجا میمونه و تاکسی سفارش میده آنلاین، مثلا یکی میاد یه اپ خودش رو میسازه، یه کوفاندر میشه، یعنی رئیس میشه و خودش با بودجه و فکر اولیه خودش نتورک آدما رو جمع میکنه، یه تیم خیلی قوی تشکیل میده و این ایده‌های اولیه رو میتونه پیشرفت بده. بعضی موقع ونچر کپیتالیستای مختلف، اونایی که مثلا کمک میکنن به ایده‌های کوچولو، پول بهشون میدن، وقت
امید بهشون میدن، مثلا بگو وام بهشون میدن تا اینا شاید بتونن به یه روزی به یه جایی برسن و مثلا یه فیسبوک کوچولو به وجود بیاد، بعد یه دفعه یه فیسبوک بزرگ بشه و توی جاهای کوچولو چیز میکنن دیگه، سرمایه گذاری بعضی هستن میکنن تا اینا به یه جایی برسن. خیلی هستن استارتاپ از این ایرانیایی که اینجا به مدرک دکترا گرفتن، پی اچ دی گرفتن، درست میکنن با همون استادای خودشون، با همون آدمایی که تو استنفورد پیدا کردن بعضی موقع کار میکنن، در حال یه نتورک و یک تیم قوی دور خودشون جمع میکنن از افرادی که تو این مدت شناختن و به هم اطمینان دارن و اینجوری باعث میشه که خیلی کارهای بزرگی بیشتر انجام بدن. بعضی موقع هم ایدیاشون نمیگیره، دوباره میرن سر ایدیا و نظر بعدی و یه کار جدید میکنن و براشون مهم نیست و خیلی قدرت انجام کار و قدرت هدف گذاری و مهارت خودسازیشون به هر حال بالاست این مدل ایرانی ها. و اگه کسی اومد اینجا از دوستان آشنایان شنیدین اومد استنفورد، بدونید که این آدم بسیار پر از قوی بوده نمیدونم فارسیش، حالا دوباره توضیح بخوام بدم. بدونید که واقعا حقش بوده، اینجا اصلا هیچ پارتی بازی نیست و استادا هم واقعا اونایی که میدونن نشون میدن که ما ترک رکورد و ما یه سری کارهای خیلی مهمی کردیم، این کارا رو کردیم، این پابلیکیشن ها رو دادیم، این انتشارات رو دادیم، این افراد هستیم، میارن تو گروه خودشون، انتخاب های خیلی تیزبینانه و ظریفی میکنن و میدونن که دانشگاه شریف ایران هم یکی از جاهاییه که خوبها رو پرورش میده و افرادی که میرن اونجا همیشه دنبال موفقیت های اینجوری هستن، پیشرفت و موفقیت، و وقتی میان اینجا ادامه میدن و همیشه اون خود ساختگی شخصیشون رو هی بهتر و بهتر میکنن. خب پس یه سری ایرانی هم داریم اینجا تو استنفورد که درس میخونن و همشون عالی میشن، خیلی افتخار میشن، مایه افتخار میشن. باهاشون که حرف میزنی آدمای بسیار فروتن و سر به زیر هستن، humble، فروتنن و اصلا غیر خودشون زیاد نمیان، بیشتر اینجوری آدمای باحالی هن که مثلا احساس نمی‌کنی طرف خودشو بگیره و اینا. حالا اینا من توضیح اولیه‌شو دادم برای ایرانی ها، چون تو قسمت قبلی نگفتم ایرانی داریم، ایرانی هم داریم، ولی بیشتر من که دیدم خودم ایرانیای از ایران اومدن که از دانشگاه خوب اومدن دیگه با این ویژگی ها، و اگه اندرگراد و لیسانس باشن هم معمولا اینجا به دنیا اومده بزرگ شدن یا به هر حال جوون اومدن که بتونن اون همه خصوصیاتی که یکی برای لیسانس شدن برای استنفورد میخواد داشته باشن، چون خیلی وقت میبره و کار میبره. حالا توی شغل من گفتم من کلینیکال ریسرچ کوردینیتور هستم، کارای تحقیقاتی سرطان کلینیکی انجام میدیم و من اولش که اومدم اینجا خب میدونستم که دانشگاه استنفورد توی رشته های پزشکی و تحقیقاتی کلینیکی خیلی پیشرفته است، ولی نمیدونستم که چقدر باحاله، چقدر قراره همه چی خوب باشه. اولش میترسیدم که اینجا اپلای کنم و وارد بشم، چون اولندش فکر میکردم اصلا سطح اینجا نیستم و دومندش میترسیدم که بیام با افرادی روبرو بشم که خیلی خودشونو بگیرن و خیلی به خود مغرور باشن و خیلی باهاشون کم بتونی کانکت کنی و اینتراکت کنی. وقتی اومدم تو مای سورپرایز شدم که همه برعکس اون چیزی بودن که فکر میکردم تو ذهن خودم ساخته بودم. اولا داشت وقتی که جاب لتر آفر اومد که اینجا کار گرفتی بعد از چند تا اینترویو، واقعا دیگه تو پوست خودم نمی گنجیدم. یکی از اهدافم بود، خیلی دوست داشتم بیام اینجا و از لحاظ شغلی پیشرفت
جدیدی داشته باشم، متفاوتی داشته باشم، اپورتونیتی و پیشرفت‌های شخصی خودم رو دراشو بیشتر برای خودم باز کنم، با یه سری آدمایی که میدونم تو این رشته بهترینن رفت آمد بکنم و این اهداف رو داشتم. وقتی شد دیگه باورم نمیشد و خیلی خوشحال بودم و میدونستم که زندگیم عوض خواهد شد و میدونستم که یک آدم دیگه چند سال دیگه خواهم بود و واقعا هم شد و خیلی تغییرات کردم، خیلی عوض شدم و چیزهایی که توی اینجا دیدم اینه که آدما خیلی فروتنن. من به یه سری دکترا کار میکنم که اینا کشفای خیلی مهمی توی سرطان کردن. مثلا من الان یک کتابشو دارم، حالا ببینم کدوم کتاب. Okay, here. این هست Living Medicine و یکی از آدمایی که اینجا این کشف کرده، حالا عکسش هم پیدا کنم، یافتم این عکسش، این آقا وسطیه که ریش داره نشسته، این دکتری که باش کار میکنم و این تونسته استم سل ایمپلنت رو به وجود بیاره برای اونایی که بیماری های سرطان خون دارن و باعث بشه که به هر حال این سلولای بنیادی بیان توی خون و خونسازی جدید بکنن و خونای اشتباه سرطانی از بین بره، که معمولا توی بچه‌ای که سنشون کمتره معمولا این برنامه جواب بهتری میده، چون سلولای بنیادی بهتر اثر میکنن و ترانسپلنت به هم مثلا کلیه رو به هم کلمش یادم رفته به هم میدن، اینجوری میشه که بعد با این آدم کار میکنم. مثلا این یکیشونه، همه‌شون آدمایی هن که کشفای خیلی مهمی کردن، آدمایی هن که تو قسمت سرطان مثلا تو هر قسمتی از سرطانهای مختلف داریم، قسمتهای بدن داریم، مثلا تو سرطان مثلا تیروئید یک کشفای مهمی کرده، داروهای مهمی به وجود آورده و یا تو تیمی بوده که بعداً تونستن این کشفا رو بکنن. بعضی از این دکترها لبشون دارن، نه تنها تحقیق کلینیکی دارن بلکه تحقیق لابراتواری و مثلا حیوانی دارن که از اونام خیلی کمک میگیرن و هر کدوم اینا سالیانه دارن مثلا 10-20 تا انتشار پیپر های خیلی قوی توی نیچر اسمش هست، یکی از بزرگترین مجله های مدیسین که توش میتونه یکی پابلیش کنه، اسمش هست نیچر، طبیعت، Nature و اینا یعنی یک کسی بتونه تو نیچر پابلیش کنه خیلی سطحش بالاست، خیلی کشفش بالاست و خیلی اون سطح علمیش بالاست و معمولا خود استنفوردیا معمولا دیگه نیچر رو چند تا دارن و حتی ژورنال‌های بالاتر و هرچی سطح اون ژورنال بالاتر باشه سطح تو هم بالاتر میشه و اینا سالیانه دارن 10-20 تا هر کدومشون پیپر پابلیش میکنن. اصلا تو خودشون میبینن که خب ما این همه کار داریم میکنیم، انتشار بدیم و یه سری آگاه کنیم، بقیه پرکتیس و کارها رو عوض کنیم، بقیه جاها یاد بگیرن از کارهایی که ما کردیم. ما یه سری اینوویشن رو با هم داشتیم و اینا به هر حال اینجوری با هم کار میکنن، یعنی جزء وظیفه خودشون میبینن، جزء غیر خودشون نمیبینن، جزء وظیفه انسانیشون میبینن که خب من این همه تحصیل کردم، من الان دارم این همه کار میکنم. معمولا اونایی که اینجا دکتر میشن یا خود استنفورد مدیکال اسکول و دانشگاه پزشکی رفتن یا جاهای هاروارد و جاهای خیلی مهم خوب رفتن که اینجا قبولشون کردن. معمولا خیلی آدمای سطح بالایی هن. من با یه دکتر ایرانی هم حتی کار میکنم که
دانشگاه ایران حتی تهران پزشکیشو خونده اومده اینجا، حتما خیلی سخت بوده، ولی اونم تونسته. یعنی حتی ایرانی هم پزشک هم میتونه بیاد اینجا، ولی خب کمیابه، خیلی سخته و کمیابه. آره دیگه، اینا وظیفه خودشون میدونن، خیلی خودشونو فروتن میبینن. اصلا مثلا با یکی میره حرف میزنی، بعد مثلا اینا خیلی نوبل مثلا میبرن بعضیاشون. اون خانمی هست که توی شیمی جدیدن 2 سال پیش شیمی رو برد نوبلشا، اون یکی از کسایی بوده که من رئیسم مثلا باشون کار میکرده و خیلی با هم نزدیک بودن. و خیلی آدمایی که نوبل سطح نوبلی هستن اینجا کار میکنن، باهاشون رفت آمد میکنی و اینا اصلا انگار نه انگار خبریه، انگار نه انگار آدم مهمیان، خیلی فروتن، یعنی فروتن تر اینها ندیدی. و این باعث میشه که اصلا به خودشون نمینازن، اصلا انگار هیچ کارن، انگار هیچ کشفی تا حالا نکردن، انگاری تازه اول زندگیشونه، 1000 تا مسیر دیگه دارن برن، 1000 تا کشف دیگه دارن. کشف قبلی ها مهم نیست، هنوز ادامه داره. خودشونو مغرور نمیکنن بگن اوه من چه کشفایی کردم، چه آدم باحالیم، به خودشون بنازن. انگار نه انگار. بعدم فقط اسم اولشونو میگی. مثلا یه دکتر داریم اسمش، من همیشه بهش میگم دکتر ویکلی، ولی اسم اولش هدر، اسمش اینه. بعد همه بهش میگن هدر، من نمیتونم، من باید بگم دکتر ویکلی، چون سخته به اسم اولی دکتری که اینقدر باحاله را صدا بزنم. ولی اون خودش هم میگه که لطفا مثلا من هدر اسم اولم صدا بزن، دکتر فلانی صدا نزن. من مثلا خیلی خودمونی هم، در سطح تو هم ما فرق نداریم. یعنی اصلا تفاوت سطحی رو خیلی کم احساس میکنی، یه جور که مثلا دوستته، انگاری مثلا همسطحین با هم. انگار نه انگار مثلا من زیر دست اون کار میکنم، انگار نه انگار من فرق دارم. یه جوری رفتار میکنن و اینقدر با آدم مهربونن، اینقدر همشون اخلاقشون خوبه، حتی بدترین روزشون اخلاقشون خوبه، مهربونن، همیشه با آغوش باز بهت کمک میکنن، جواباتو میدن اگه کمکی بخوای، اگه کار بیمار داشته باشی کمکی بخوای زود انجام میدن، جواب میدن. اصلا اینقدر این اخلاق خوبه که خودت از خودت خجالت میکشی، که بعض موقع مثلا به خودم پراود میکنم، که افتخار میکنم که این کارو کردم و یادم میافته که اون دکتره با اون عظمتش، با اون همه انسانیتش، با اون همه افتخاراتش هیچ غیری نمیاد. من حالا غیر بیام به خودم بنازم و یه دفعه این گوشزد میشه به من و خودم یادآوری میکنم و خودم کمک میکنم که منم فروتن بشم. اینا رو که میبینم رول مدل و الگوی من میشن، خیلی واقعا الگو شدن، غیر ارادی الگو شدن و رفتاراشون رو همیشه تعجب میکنم، از بس خوبن. یه سری رفتارهای بعضی موقع میکنن هی هنوز دارم من تعجب میکنم، این رفتار خوبه تموم نمیشه. رفتارهای باحال مهربونانه فروتنانه و اینا رو که میبینم خیلی همیشه خودم رو دارم از لحاظ اتیکلی و رفتاری هی بهتر و بهتر سعی میکنم بکنم و شبیه اونا بشم و هرچی بیشتر شبیه اونا میشم حال خودم بهتر میشه، عشق به خودم بیشتر میشه، عشق به دیگرانم بیشتر میشه. اینا اینقدر عشق دارن به همه بیماراشون، اینقدر مهربونن، اصلا بیمار میاد با اینا حرف میزنه حالش خود به خود خوب میشه، از بس اینا خوبن. دکترایی هم که اصلا به چهرهشون نگاه کنی مثل فرشتن، اصلا تا چهرهشون رو میبینی حالت خوب میشه، طرف اصلا میدونی زیر دست این داری درمان میشی، حالت خوب میشه غیر مستقیم. یعنی من که بیمار نبودم باهاشون، ولی میگم حتما اون بیمارا این حس رو دارن. بخشیم خیلی حرف میزنم، گلم گرفت. حالا چه چیزای دیگه ای دیدم؟ خانوم ها، ارزش زن ها خیلی بالاست توی استنفورد و من همه رئیسام زنن، همه بیشتر دکترایی که باشون کار میکنم خانومن، جنس مؤنثن و جای قبلی هم که بودم زن بودن، ولی نه در این حد که همه رئیسای بالا همیشه مرد بودن. اینجا بالاترین رئیس هم زنه و خیلی اهمیت داده میشه به زن بودن و زنها و
اون قدرتی که میتونن اینا لیدرشپ داشته باشن، میتونن مدیریت داشته باشند. خیلی هاشون خب مدرکش هم گرفتن، البته مدرک MBA و مدیر بودن، یعنی درسش رو خوندن. خب بعضیشون هم نخوندن، ولی خیلی اهمیت میده به مدیر کردن زنها. و من اینقدر اینجا به زن بودن خودم افتخار کردم، به جنس مؤنث بودنم احساس کردم به عنوان زن خیلی من قدرت دارم. اینا رو که میبینم اصلا یک اخلاقایی میبینم توشون، یه قدرت‌های مدیریتی توشون میبینم که میخوام تو خودم ایجاد بشه. اگه یک مرد بود من خب این احساسا نمیکردم، حتما این الگو بودن توم نمیومد. من الان خیلی دوست دارم خودم مدیر بشم، چون رئیسامو میبینم چه آدمای خوبی هستن، چه اینسپایر میکنن آدما رو به بهتر بودن رغبت میدن، به کارشون رو بهتر کردن رغبت میدن، به انسانهای خوب بودن رغبت میدن و اصلا رغبت میگیرم که منم مدیر بشم، مثلا مثل اونا بشم و اگه زیر دستی پیدا کنم اونا رو حالشون رو خوب کنم و بهشون رغبت باحال بودن رو القا کنم و کار خوب کردن و این چیزا. خب دیگه چه چیزهایی دیدم؟ فروتن بودن، زنها خیلی قویان و مدیرن توی استنفورد، خیلی همه اینتردیسیپلینری کار میکنن. یعنی چی؟ یعنی یک نفر نمیاد بگه نظر منه این چی میگن درمان رو به بیمار بدیم. نه، اینا گروهی میشنن با هم، با تخصصهای مختلف، فوق تخصصهای مختلف با هم میشنن، بیمار رو کیس به کیس اعلام میکنن توی یه میتینگ، بهش میگن تومور بورد، یعنی یک میتینگی راجع به سرطان و خیلی از کیس ها رو میگن که طرف این مشکل داره، زیر میکروسکوپ اینا رو فهمیدن، استیجش و مرحله پیشرفت سرطانش، در کجا سرطانه، در چه موردی اینه، تا حالا چی کار کرده، قبلا چه پس مدیکال هیستوری داشته و تاریخچه پزشکی داشته، چه بیماریای قبلا داشته، چی کار کرده، چه داروهایی الان داره مصرف میکنه، چند سالشه، مثلا سیگار میکشه نمیکشه، الکل میخوره نمیخوره. همه اینا رو نگاه میکنن، پخش میکنن، توضیحات رو مینویسن و بعد میگن که خب ما این آپشنا رو داریم برای درمان، حالا چی کار کنیم. بعد همه این افراد میان نظر میدن، میگن که بر حسب تخصص من به نظرم، بر حسب اینکه حالا طرف مثلا این مرحله است، اینجوریه اونجوریه، من میگم مثلا این درمانو بکنیم. یکی دیگه میگه آره منم قبول دارم اون درمانو بکنیم. یکی دیگه دوباره میگه نه به نظر من اون درمان بهتره. بعد هی با هم مشاجره میکنن، مبادله نظر میکنن، مثلا یه 5 دقیقه 2-3 دقیقه و به یه نتیجه اصلی میرسن و میگن اوکی این درمان شروع کنیم، همه قبول میکنیم و همه به نظرمون درمان درستیه بر حسب علم هممون و گروهی با هم درمانو مینویسن. معمولا شخص خود دکتری درمانو نمینویسه، حتی اگه شخص خود دکتری هم درمان بنویسه و رژیم درمانی بده، بر حسب تاریخچه قبلی و بر حسب پابلیکیشن های قبلی نظرشو داره میده، یعنی هیچ موقع نظر شخصی هیچ دکتری نمیده. و این هم خیلی جالبه راجع به استنفورد، چون خیلی علاقه و خیلی اینترست نشون داده میشه به گروهی نظر دادن و تخصصهای مختلف رو کنار هم گذاشتن و مثلا یه نوتریشنیست، یه متخصص غذا میاد حرف میزنه، نظر میده، بعضی موقع دندان پزشک ممکنه بیاد، برای بعضی مثلا سرطانهای فک و صورت مثلا نظر بیاد بده و انواع اقسام
کارها، شغلها حتما نباید خیلی هم تخصصی باشن، حتی شغلهای معمولی هم، نرس ها، نمیدونم هر چیزی، یعنی میتونه این گروه تومور بورد از آدمای شغلای مختلف و تخصص ها و رشته های مختلف باشه، چون هر کدوم نظر خوبی میتونه داشته باشه برای نتیجه گیری کمک به اون بیمار. و بعضی موقع با هم انجام میدن، یه درمانی هم میکنن، بعد از یه مدت جواب نمیده یا بعدن بیمار نشون داده میشه که بدتر شده توی کارهای اسکنی و رادیولوژی و حالا دوباره میان دور هم میشینن. حالا یعنی یک اون میتینگ که با هم میکنن چند تا کیس بیمار رو مثلا توی یه ساعت مثلا راجع به 6 تا بیمار حرف میزنن، بیماری که مثلا کامپلیکیتدن و سختن که بتونن خوب زود نتیجه بگیرن چیکار کنن. مثلا میگن که آره ما این کارا رو تا حالا کردیم، اینجوری شده، دفعه قبلی به این نتایج رسیدیم، خب حالا بعدش چیکار کنیم، چه تغییری در درمان بدیم، چیکار کنیم چیکار نکنیم، و دوباره با هم تصمیم میگیرن و این خیلی کمک میکنه به بهتر درمان شدن ها. استاتستیک و آمار حل شدن سرطان ها خیلی بهتر میشه، خیلی آدما خوب میشن، بعد برگشت سرطانشون احتمالش کمتر میشه. ما تحقیقایی که داریم میکنیم روی توی کلینیک کمک میکنه، ممکنه نتایج خوبی داده بشه به اون بیمارها و نسل‌های آینده که از اون نتایج تحقیقی بعدن استفاده بکنن. و کلن کسی که بیاد اینجا درمان بشه به نظر من خیلی شانس آورده و خیلی جای خوبی اومده برای درمان، چون جاهای دیگه یه دکتر، فقط یه متخصص سرطان هست که زود کلی درمان خودش هم میده، معمولا درمانی که به فکر خودش میرسه، پابلیکیشن ها رو میبینه، تخصصی اصلا نیست اونقدر. و خیلی جاها اینجوری هستن دیگه، دانشگاهی که خیلی یعنی محلهای بیمارستانی که خیلی قوی نباشن معمولا اینجوریان و خب درمانی که میگیری اینقدر پیشرفته و عالی و بر حسب خود بیمار نیست، کلی بیشتر درمان داده میشه تا خود بیمار رو بهش نگاه کنند و احتمال جواب دادنم خب خیلی بالاتر میره. و چی اینجا رو خیلی خوب میکنه؟ همین کاراش، همین تفاوتاش، همین گروهی کار کردنش، گروهی نگاه کردنش به هر بیماری، هر درمانی و یک نفر نظر یه نفر نیست، نظر چند نفره، نظر چند نفر متخصص عالی و اینجوری. خب این هم مورد سوم بود فکر کنم که خیلی برام جالب بوده از لحاظ کار کردن توی اینجا. و کلن همه همکارام خیلی مهربونن، همه به هم کمک میکنیم. مثلا قبلا شغل قبلیم تا میرفتی از یکی کمک بخوای خیلی سرد بود و خیلی غیر میومد و خیلی منت میذاشت تا آخری کمکی بکنه و وقت بذاره کمکت کنه. اینجا نه، همه آغوش و باز. رئیسم و مثلا من تا میگم I have a question I need help، خودش ممکنه 1000 تا کار داشته باشه، میگه بودو بیا ببینم چه کمکی میخوای، چی کار داری، کار مهمه، مهم نیست، اگه ارجنته اضطراریه زود وقت میذاره برام. اصلا اینقدر همه مهربونن، همکارا، اونایی که دکترن، غیر دکترن، همه افرادی که باشون کار میکنم همه مهربون، آدم حسابی، آدمای خوب که هر روز من دارم از لحاظ اخلاقی چیزای جدیدی ازشون یاد میگیرم و پیشرفت اخلاقی خودم خیلی بهتر شده 100%. خیلی از همشون هر روز دارم چیزهای جدید یاد میگیرم، از هر کدومشون دونه دونهشون، و سعی میکنم توی خودم اون اخلاقای خوبی که اونا رو میبینم ایجاد کنم و خودم یک نمونه باشم به عنوان کسی که توی استنفورد کار میکنه، به عنوان یک ایرانی، و پیشرفت هامو همیشه اعلام کنم، بگم من مال ایرانم و افتخار بکنم به این موضوع و پرچم ایرانی ها رو ببرم بالا کلن توی این دانشگاه تا جایی که هستم و میمونم. فکر کنم دیگه اینا اصلیا بود، وقتم زیاد نشه. امیدوارم جالب بوده براتون. برای من که خیلی جالب بود، خیلی دوست داشتم این موضوعی فکرم بوده دیده بودم و به اشتراک بذارم، چون خیلی اصلا براشون ممکنه جالب باشه یا اصلا ندونن و بخوان بدونن، و امیدوارم نکات جالبی از من به نظرتون رسیده باشه و یاد گرفته باشه.
فعلا مواظب خودتون باشین. مرسی که منو تماشا کردین. فعلا خدافظ.